چطور بچه‌ها؟ من این ویدیو رو اول خواستم با دوربین و وبکم و اینجور چیزا رکورد کنم، بعد دیدم که آقا ولش کنم، هم مریضم، اصلا صحبت نمیتونم بکنم درست و کلمات رو بد بیان میکنم. جدا از اون اصلا وحشتناک پاچیدم و بخوام دوتا نور روشن کنم و چه میدونم مثلا با اون وضع بخوام بیام جلوی دوربین یه مقدار بده، ولی یه ذره کلم داغ شده بود سر این قضیه، نه به خاطر اینکه حتما اعصابم خورد شده بود، کلا چیز بحث برانگیزی بود. داشتیم با بچه‌ها تو دیسکورد هش اسلش و کلو اینا صحبت میکردیم و من فرست ایمپرشن لایز آف پیم نمیدونم کی بیاد، ولی از اونجایی که 2 ساعت ویدیوه و از اون طرف 2 ساعت قرقر به نظر میاد و همون حرفا رو داشتم تکرار میکردم، دیدم که این حرفا به نظر خیلی دیگه منفی میتونه مثلا برداشت بشه، یا به نظر اینطور بیاد که آها average from software fan، اوکی مثلا تو از یک فرام سافر فن بیشتر از این انتظار نمیره و همچین صحبت هایی رو میکنن. گفتم که اوکی بذار این چند تا موضوع رو مطرح کنم و بهشون اشاره کنم. به نظر من این ویدیو چیزیه که اگر شما همین طوری ببینید، چه فرام سافر فن باشید چه نباشید، چه هر کدوم از سوزلایک ها رو بازی کرده باشید یا نکرده باشید، حتی بازم به کارتون میاد، صرفا کافیه که گیمر باشید. به نظرم ممکنه چیزایی رو بگم که خیلی این دیتیل مربوط به سولز ها باشن، ولی خب در مرحله اول که اینکه فرام سافر فن ها کلا این شکلی ان، خب کلا دو تا چیز رو در نظر بگیرید. بر اساس یک شخص فرد یا کلا یک جمع نمیشه هیچ کدوم از این موارد رو مورد قضاوت قرار داد و با یک سری پیش‌فرض ها رفت که آره اینا کلا این شکلیه. دو اینکه این بحثی که آقا مثلا گیمرها معمولا قاتلن، معمولا LGBT ان، معمولا این شکلی ان فلان بسارن، خیلی موقع ها خیلی به عنوان مغلطه میشه استفاده کرد. فرام سافر فن ها این شکلی ان، آدمی خیلی جاها مزخرف، خیلی جاها باگ داره، تو همه چی از شانس یک اثری فرصت بیشتری بهش میده که خودشو پرزنت کنه و بیشتر نشون بده که مزخرفه. خب دلیلی بر این نمیشه که فرام سافر کردیت کارش رو از دست بده یا کوالیتی کارش بیاد پایین به واسطه واکنش یا رفتار یک شخص یا یک جمع، یک ایندیویدوال، یک کامیونیتی، هرچند که این پیش‌فرض ها در نهایت میتونن تجربه ما یا خیلی چیزا تاثیر بذاره. یه نکته رندوم این مثلا اضافه کنم، حالا که تا اینجا ویدیو اومدید، چون من اولش گفتم که با بچه‌ها داشتیم صحبت می‌کردیم و بحث شکل گرفت، چرا اینو مطرح کردم؟ ببین الان تارگت من اون بچه‌ها نیستن، خب ما اصلا به نتیجهمون رسیدیم، تمام شد و رفت و این حرفا رو نمیزنم که بگم من زرنگ‌ترم یا کسی دیگه احمق‌تره و این حرفا، صرفا اشاره کردم که اگه به نظرتون اومد که اوکی این بحث‌ها از کجا داره میاد، از کجا شکل گرفته که الان پارسا دست رو همچین موضوعی گذاشته، مثلا اکثر موقع‌ها ردیت، توییتر، کامنت‌های یوتیوب و اینجور چیزاست، حالا این سری این شکلی بود و حس کردم که مثلا بگم که آره مثلا یه بحثی یه جایی شکل گرفته و من الان دارم میام یه بخشیش رو برای شما طرح میکنم تا حالا ببینم مثلا چقدر میتونه کمکتون کنه، چقدر میتونه مثلا چیز باشه یا نباشه. اگه به نظر out of place میمد یا کانتکست بیشتر نیاز داشته و من نتونستم اون کانتکست مورد نیاز رو به اندازه کافی تعریف کنم یا حالا به تصویر بکشم یا از همه زاویه ها صرفا نتونستم خوب طرح کنم قضیه رو، اون دیگه حالا به حسب مریضی بزنیم، به حسب ناتوانی من در این مسئله بزنیم، چی بزنیم نمیدونم، ولی سر اینجور چیزا میتونه باشه. حالا برای اینکه یه مقدار بیشتر بهتون کانتکست بدم، قضیه در رابطه با بایدها و نبایدهاست. اینکه لایز آف پی کجا باید این شکلی می بود یا بازی های فرام سافر باید این شکلی باشه از این به بعد. یه چیز رو من طرح کنم در رابطه با اینکه لایز آف پی قابل مقایسه است با بازی فرام سافر یا نه، باید اگه با یک چیزی مقایسه بشه بهتره با چی مقایسه بشه یا نه. اتفاقا بهترین چیزی که باهاش میتونه مقایسه بشه همون بازی فرام سافره. اینم توی پرانتز باز اضافه کنم، توی فرست ایمپرشن لایز آف پی رو گفتم، ولی خب میگم ممکنه فرست ایمپرشن بعد از این ویدیو بیاد یا اصلا خب شاید نخواید 2 ساعت ویدیو ببینید، همینجا میگم که کامل باشه این حدوداً. و اونم اینه که کلا لایز آف پی توی یه موقعیت بدی افتاده، یعنی مقایسهش با بازی فرام سافر اگه طرف خیلی خوبه به خاطر اینکه تو اون لول تو داری مقایسه میشی، با اون سطح داری مقایسه میشی، انقدر خوبی، اگه طرف خیلی بده چون یه مسیر متفاوتی مثلا لایز آف پی میخواد یه سری جاها بره و شروع کنه استارتشو بزنه و از اون طرف اصلا قابل مقایسه نیست. تو مثلا داری با همچین چیزی مقایسه میکنی، میگه آره این فلان نسخه فلان چیز دوه، این اصلا همون از اون بهتره، اینو باید با این دقیق مقایسه کنی، اینو با این مقایسه میکنی این ثابت میشه این بدتره یا اون بهتره، که
بالاخره از وجود اونها داره میاد بیرون. ولی یه بحث جالبی مطرح شد که اینو مثلا به نظرم باحال اومد. میگه که آقا الان یک بازی شوتری اومده، ما اینو بیایم حتما درجا با دوم مقایسه کنیم. خب وقتی بحث بازی شوتر میشه ما نگاه میکنیم که ببینیم توی این صنعت گیم چقدر بازی شوتر ما داشتیم. خب و از اون طرف آره واقعا تا یه حدی شاید بگی که مثلا فلان چیزی که توی این بازی هست به خاطر اون چیزه، چون اون چیزه که حالا اینجا دوم باشه نه تنها پایونیر بوده، نه تنها خیلی مهم بوده، نه تنها جزو اولین ها بوده، به شدت تاثیرگذار و جریان ساز بوده دیگه. اون جریان ساز بودنش باعث شده که آقا مثلا میگم تو مانگا این مثال قبلا زدم دیگه، یه برزرکی میاد، خب مثال ها نمیگم حتما این الگوی اینه این الگوی اونه، خب یه برزرکی میاد بعد مثلا دارک سوز یک از برزرک الهام میگیره، بعد یه بازی دیگه میاد از دارک سوز یک الهام میگیره، بعد یه بازی دیگه میاد از اون الهام میگیره، از اون الهام میگیره و این جریان سازی خب رخ میده دیگه. این یه رودخونه‌ای که همینجوری داره میره و از یه جایی به بعد دیگه نمیتونی 100% تو بفهمی یا تشخیص بدی یا به قطع یقین بگی که اوکی من میتونم بگم لایزافی مثلا از بلادبورن و سکیرو الهام گرفته، ولی نمیتونم بگم از برزرک الهام گرفته. آیا واقعا نمیتونم بگم اینو؟ یا مثلا میدونی دقیقش اینه که بی‌انصافیه و خیلی غیر منطقی به نظر میاد و خیلی چیزها به مرور دچار تغییر میشن که باعث میشه اون مسیره کلا جدا کنه خودشو. اینو گفتم که بگم چی؟ بازی‌های سولز لایک، بازی‌هایی که الان فرام سافر میسازه مشابهش نیست، اگر که هست خیلی کمه. تمام بازی هایی که از سولز ها الهام گرفتن و یک چیز خیلی خوبی رو ساختن و خود سولز ها رو بخوایم کنار هم در نظر بگیریم، یا اونایی که حالا مسیرشون متفاوت بوده مثلا رفتن مترویدونیا، هالو نایت، حالا چیزایی که دوباره از هالو نایت الهام گرفتن ما اونا رو کاری نداریم. ما توی همون 2-3 مرحله اول بهترین چیزی که لایزافی میتونه باهاش مقایسه بشه همون خود بازی فرام سافر، به خاطر اینکه اونقدر چیزی نیستش که بخوایم مقایسه کنیم لایز آف پیو باهاش. با اینکه سولزای که الان انقدر حائز اهمیتن هنوز اونقدر اثرهای متفاوتی نیومدن که مسیر متفاوتی رو بسازن و طی کنن که بگی آقا دیگه بسه با فرام سافر هی مقایسه کردن، این اصلا یک مسیر دیگه‌ای رو داره طی میکنه. یکی از اولین بازیایی که این کارو میکنه دقیقاً خود لایز آف پیه، مثلا با لینیر بودنش، با دسترس پذیر بودنش، با تفاوتایی که تو سیستم کامبکش یا مثلا یه سری چیزای دیگه میذاره و اون تفاوت‌ها رو میده، میگه که آقا نه من سکیرو هم، نه بلادبورنم، نه دارک سولزم، من اصلا دارم میخوام یه چیز جدیدی باشم، من میخوام یه چیز متفاوتی باشم، یه استراکچر یه چیزی از اونها دارم و حالا بیا ببین من دارم چیکار میکنم. با تغییر من نه تنها تو کنار میای، من کارهایی رو میکنم که اگر گیم های دیگه‌ای بیان میتونن از من الهام بگیرن، نه بازی‌های فرام سافر. و اون مسیری، اون چیزی که تعریف کردم به مرور حالا شکل بگیره. ویدیو فکر نمی‌کنم اونقدر طولانی بشه، امیدوارم که این اتفاق نیفته، مخصوصا که اصلا چند تا چیز کوچیک میخوام اشاره کنم. مثلا کل پوینت ویدیو یه چیزه و ویدیو رو ببندم و برم. اینکه طرفدارهای لایز آف پی میگن بازی‌های فرام سافر فلانجا ایراد داشته، مشکل داشته، ابجکتیولی اینجوری فلان بیسار، یا طرفدارهای فرام سافر یا اون کسایی که حالا حالیشونه هاردکور هر چی میان میگن لایز آف پی باید این شکلی میبوده، جفتش رو به نظر من دارن اشتباه میکنن و بایدی وجود نداره. بحث به وجود آوردن تجربه است، نه اینکه حتما ابجکتیولی یک چیزی اشتباهه. یعنی در نهایت ما بالا بریم پایین بیایم تجربه مهمه و اگه بحث تجربه نبود همون دیمن سولز هم از بالا تا پایینش، از اول تا آخرش همه چیش اشتباهست، ولی همون چیز اشتباه ادامه پیدا کرده که الان رسیده به الدن رینگ. حالا شما جلوی لایز آف پی رو نگیری، ببین ادامه میتونه پیدا کنه و به کجا برسه. منظورم از این حرف چیه؟ چرا دیمن سولز رو مثال زدم؟ حرفم اینه که بحث طرفدارهای فرام سافر نیستش که از اون تغییر میترسن یا یک چیز جدید میبینن سری گارد میگیرن بهش میگن نه باید این شکلی باشه، باید این شکلی باشه. خب اوکی، اگه بحث اینه که خب همه چی باید مثل دیمن سولز باشه، اگه قرار نیست اون تغییر رو ببینیم و فرمول اینقدر درست و اینا، همه چی باید مثلا اون اصلا دیگه بحث احمقانه ای. ولی اصلا من اونو نمیخوام بگم، چیز دیگه میخوام بگم که از
کلا از آدمی است. یعنی من این بحث رو فکر کنم تو آشغال ترین های تابستان تا پاییز سر آهنگ دورچی کردم و گفتم که کلا آدما دیگه یه شکلی شدن که از ریشه میخوان این چیزی رو قطع کنن، یا میخوان از اول که مثلا این چیزی داره رشد میکنه رشدی نباشه، انگار از اول شبیه به یک درخت دیگه‌ای باشه و حتما شبیه اون باشه، حتما همطعم همون باشه و کلا همه اینجوریان که از تغییر میترسن. حالا چه بدونم یه چیزی یه ذره مسیر متفاوت میره سری گارد میگیرن، سری بهش میزنن، سری اینجوریان که خب چه بدونم ما باید اینو مقایسه کنیم، این کارو بکنیم. لایز آف پی به خاطر اینکه با بازی فرام سافر مقایسه میکنی اینجا ثابت میشه بده فلان اینجوریه اونجوریه. نه آقا اصلا شاید سازنده لایز آف پی، آقا مثلا میگم لایز آف پی چیه، من میخوام یه بازی بسازم، میگم من سولزا رو خیلی دوست داشتم، یک سری جا اون تجربه رو میخوام بهش تغییر بدم. اونو بازی میکنی نهایتش اینه از اون تجربه لذت نمیبری، میشه دیزاین بد برای تو، یه نفر دیگه اون اثر رو تجربه میکنه لایز آف پی رو، میگه همه تصمیم و تغییری که داده تجربه من رو اون شکلی که در آورده و الان شو دیزاین خوب. میگیرید چه سمتی میخوام ببرم؟ ممکنه شما یه کار ضد استاندارد و احمقانه و بدی رو انجام بدی و حتی بد اجراش کنی اون چیزی که میخوای، ولی یهو حسی رو بسازه که کسی دیگه ای نمیدونسته چطور در بیاره، دیگه تموم شد، اصلا جای بحثی نمیمونه. همون اجرا بهترش انقدر تکرار میشه که تبدیل به یه استاندارد یا روشی بهتر برای درآوردن و تریگر کردن فلان حس در مخاطب یا هر آنچه که میخواد باشه. یه مثال دیگه میزنم، مپ مانستر هانتر ورلد. این مثالا رو به خاطر این دارم میزنم که تو ویدیوهای مربوط به خودشون بیشتر راجبشون توضیح دادم و این ویدیو میخوام صرفا یه ویدیو کلی باشه که اگر جایی بحث این قضیه رو انداختم رفرنس بزنم به این ویدیو و بچه‌ها بیان این ویدیو رو ببینن و بگن که اوکی پوینت این طرف اینه، این 10 دقیقه الی نیم ساعت که اینجا وقت گذاشته دیگه تو یک ویدیو دیگه دوباره اینو شرح نمیده یا دوباره توضیح نمیده که آقا من در چه جبهه‌ای قرار دارم. مانستر هانتر ورلد مپش گفتم دیگه یه بحثی که بوده این بوده که آقا این چه مپ مزخرفی از نظر دیزاینی این شکلی، از نظر ابجکتیولی یک مپ نباید اینطوری باشه، توی دیزاین فلان ما درسشو خوندیم اینطوری اون فلان. ولی در نهایت اگه که مپ مانستر هانتر ورلد میتونه اون حس گم شدن یا هر چی که حسو برای من در بیاره، حتی برای یه نفر عصبی شدن، برای یه نفر ناراحت شدن، برای یه نفر استرس، برای یه نفر وای چقدر من دارم وقت هدر میدم، هر چی که میدونی همراه کدوم از اینا دقیقاً اون تجربه و اون حس مد نظر سازنده بوده، خب کارشو داره درست انجام میده، هر چقدرم که روی اون استاندارد استراکچر سوار نباشه. من اینو یکم جلوتر گفتم ولی عملا با یه مثال دیگه صرفا حرفمو تکرار کردم که حالا یه مثال دیگه هم زده باشم جدا از اون اینو بگم در عین این که لایز آف پی میاد و طرفدارهای لایز آف پی میگن آقا نباید بازی های فرام سافر به ما بگه باید اینجوری باشی یا اون شکلی باشی، همین حرف رو خودت گوش بده نسبت به بازی خودت. لایز آف پی هم نباید بگه بازی های فرام سافر تو باید این شکلی باشی، چون آیا ما مطمئنیم که اون پکیجی که اون چیز ارائه داره میده، اون سیستم های ریز و درشتی که اون اصلا کنار هم قرار داده یه جا واقعا با هم مچ نمیشن و مشکل دارن و کنار هم یا به تنهایی نمیتونن اون تجربه مد نظر رو برای من بسازن، یا من نتونستم اون تجربه مد نظر رو متوجه بشم حسش کنم، یا همون تجربه‌ای که الان حس میکنم نسبت به بازی منفیه همون اون چیز مد نظر بوده. یعنی چی این حرفم؟ ما میدونیم که دیمن سولز، دارک سولز 2، بلادبورن، هر کدوم از اینا با سیستم هیلینگشون یه مشکلی دارن. خود لایز آف پی هم از یه بعدی نگاه کنی میتونی بگی مشکل داره. چطوری؟ خود سازنده لایز آف پی گفته که از بازی حالا سولزا که هیچی به کنار، رزیدنت ایول 4 بازی فایتینگ هم الهام گرفته. خب من الان یه لحظه میخوام ببرم سمت بازی فایتینگ بحثمو دوباره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اگه این ویدیو رو تا حالا ندیدید من راجع به بازی فایتینگ هم کلی صحبت کردم و راجع به همین سیستم کامبک هم قبلا صحبت کردم، ولی اگه اون ویدیو رو ندیدید و نبینید هم اوکی، صحبتی که اینجا میکنم اوکیه، میرسونه پوینت مطلب رو. یه لایز آف پی ما داریم دیگه. خب لایز آف پی یه سازنده اینو ساخته که ما میگیم آقا یه عاشق اینو ساخته که عاشق بازی رزیدنت ایول 4، بازی فایتینگ و سولزا بوده و ترکیب اینا لایز آف پی متولد شد. اگه بگیم که آقا من بازی فایتینگ و تجربهشون رو دارم، اگه بخوام لایز آف پی رو نگاه کنم با چشم بازی فایتینگ، چطوری میتونم متوجه بشم که مثلا کدوم سیستما رو از بازی فایتینگ در آورده؟ دو تا از بیشترین چیزایی که تو چشم میزنه اون سیستم هیله که شما به اندازه کافی خوب بازی کنی و هیلت برمیگرده میتونی کامبک بزنی، و اون فیبل آرتته
که اون پر میشه عملا انگار شما دارید اکس پر میکنید، یه سوپر موو پر میکنید و اون سوپر مووتون رو میزنید و خیلی سریعتر هم هست دیگه، خیلی سرعت بیشتری داره نسبت اون سنگینی بازی و سرعتی که خود بازی داره. و مثلا حالا اون بونستون میشه یه ویبلو میزنی و هیلت پر میشه، بعد هیلتو میزنی آقا کامبک، برو بریم بسم الله تمام شد بازی در اومد. این سیستم کامبک زدنه اگه بر فرض بگیم میگم بر یه سری چیزا کلی در نظر بگیرید لطفاً، این که من اسم میبرم وارد جزئیات نشید. اگر من نتونستم مطلبم رو برسونم بگید، من سعی میکنم بهتر شرح بدم. اگه فرض کنیم این سیستم کامبک از بازی فایتینگ اومده، اوکی ما بریم یه دقیقه بحث کنیم سمت بازی فایتینگ. خود بازی های فایتینگ هم سر این سیستم کامبک باز خیلی ها هستن که میگن مشکل داره بازی این شکلی باشه، بازی بده که این شکلیه. زمان قدیم بازی ها، اینو کسایی که تو کامیونیتی FGC یا فایتینگ گیم کامیونیتی هستن خوب میدونن چی میگم، بازی های قدیمی بهتر بودن که یه سری سیستم های مربوط به اگرشن یا کامبک نداشتن و فقط اسکیل خالص بود. دقت کردید همونجا هم اینو یه مشکل میدونن و اینجا که این بده نباید یا باید این شکلی باشه، در صورتی که صرفا یه تجربه متفاوتی میسازه که حالا تو میتونی بگی برای مارکت الان واسه پلیر این دیمندینگ تر بیشتر اینو میخوان، یا میتونی بگی نه آقا واقعا اینا چون نمیدونن چی به چیه یه سری همچین سیستمایی گذاشتن. ولی چطور واقعا میتونی تشخیص بدی که حالا مشکل اون اثر است ابجکتیولی فلان چیز باید حذف بشه یا اضافه بشه؟ من اذیت میشم سرمریضی عذر میخوام، یا اون تجربه‌ایه که من باهاش حال نمی‌کنم و نمیخوام و از این تغییر میترسم، نمیخوام جلوتر بره یا نمیخوام دیگه کلا نخواهمه. حالا برگردیم عقب دوباره سر لایزاف، سر لینیر بودن، سر سیستم کامبک، فیبل آرت، هیل، اون سیستم رالیش بود چی بود، سیستم پریش و چیزهای مختلف. خب دسترس پذیریه، تو میدونی کوست کجاست، تو میدونی اوکی مسئولم درجا آبی میشه و الان میفهمم که باید لول اپ کنم. این حالا که این شکلیه بازی فرام سافر مشکل داشت، نباید اون شکلی میبودن. خب من موقعی که داشتم لایزافی رو بازی میکردم اولین برداشتم نسبت به این قضیه این نبود که ولی این چقدر خوبه، چقدر باحاله. اینطوری بودم که چقدر ساده، چرا فرام سافر این کارو نکرده، چراییشو من چجوری میتونم پیدا کنم. یعنی این مکانیک کوچیک، این یه چیز کوچیک که توی اون پکیج کامل قرار میگیره کنار بقیه چیزها و توی اون اسکیل بزرگ میتونه کل تجربه منو متفاوت کنه و دقیق نفهمم از کجا داره میاد یا کدوم سیستم ها کنار هم قرار نمیگیره، کدوم اینسترومنت ها توی این قطعه کلاسیکی حالا متال هر چی که هست، حالا چی دارم میگم که چطوری کنار هم قرار میگیرن داره اذیت میکنه که اونو باید حذف کنم اضافه کنم، یا اون حس شدیده یا اون ضعیفه رو میسازه. من واکنشم این شکلی بود که اوکی من نمیگم بازی فرام سافر باید این شکلی باشه، من مثلا میگم بلادبورن که بازی میکنم و سیستم هیلینگ فارمش به نظر من یکی از مزخرف ترین سیستمایی که داره، یعنی حالم به هم میخوره. در این حال و حتی چیزم هست دیگه، هیل توی بلادبورن درصدیه، یعنی مثلا اینجوری نیست که شما هیلتون رو آپگرید کنید، خودش تصمیم میگیره کجا با چه لولی چند درصد بهتون هیل بده. من میدونم که اگه همیشه من با 20 تا هیل برم تو بازی خیلی راحت تره، اگه خالی برم که خب دهنم سرویسه. از اون طرف تو منطق داستانی این هیل فارم کردن یا چرا بلاد جمع میکنم منطقیه، میچربه، ولی خب منطق داستانی خب از اون طرف گیم پلی و تجربه منم هست. من وسط باسم، خب اصلا نمیگیم وسط یه محیطی ام و اون محیطه من هیل ندارم نمیرم فارم کنم، سخت‌تر میشه، تنشی زادتر میشه و اون نیاز به خون، نیاز دارم برم خون فارم کنم، اینا رو مثلا چیزه تا یه حدی تا یه لولی بالاخره اون حسه میره کنار و شاید اصلا اون حسه رو خب نتونید بگیرید حتی از همون اول. حسن من اینطوری که من چرا باید هیل فارم کنم، وای چه مسخره بازیه، من از ایمرسیو بودن در میاره، من وسط باسم هیلم تمام شد نتونستم بزنم، خب برم هیل فارم کنم، بعد میری هیل فارم میکنی دوباره میای میزنی میبینی خب اوکی حالا که انقدر هیل داشتم چقدر راحت تر بود، یا نه خب ای بابا بازم تمام شد برم هیل فارم کنم، یا میری منطقه بعدی باسو زدی میری منطقه بعدی ای بابا هیل ندارم که باز برم هیل فارم کنم. کلا خیلی جا از اون تجربه درت میاره. ببین این مکانیکه به تنهایی میتونی بگی مثلا تو فیل بوده به این دلیل که همچین تجربه‌ای برای من درست میکنه، در کنار بقیه چیزها یک سری تجربه های متفاوتی درست میکنه که حالا راجع به اونها جزئی نمیخوام صحبت کنم، ولی من اینو میگم کلا حرفم پوینتم اینه که وقتی من یه چیزی توی بازی میبینم خب به جای اینکه اولین برداشتم در جای این باشه که این غلطه این درسته این باید این شکلی باشه اون باید این شکلی باشه، استاندارد قضیه استراکچر قضیه
یعنی این فلان بیسار. بذار ببینم اون تجربه متفاوته از کجا میاد، چقدرش باید بد میبوده، چقدر باید بهتر میبوده، چقدر باید متفاوت. اصلا یعنی چی؟ ممکنه چی رو من متوجه نشدم. اینکه بازی سول به من نشون نمیده من کی میتونم لول اپ کنم. چه تجربه ای اصلا میتونه برای من بسازه هر چقدر ریز که من بگم میارزه که فرام سافر این کارو میکنه، یا حداقلش بگم که اوکی لایز اف پی یه چیز متفاوتی اومد امتحان کرد با اون که مثلا نشون میده آبیه، تو باز بیا یه چیز متفاوت‌تر رو امتحان کن. نه اینکه حتما لایز اف پی، من نمیخوام حتما اون تجربه رو شاید بهم بدی. ببین همش برمیگرده به اون تجربه. الان دوباره سر بلادبورن، با اینکه من خودم از این قضیه بلادبورن خیلی بدم میاد، اوکی ام که بین 5 6 تا 7 تا 10 تا بازی این یه دونه متفاوته و این شکلیه و یه تجربه متفاوتی رو میسازه که بعضی موقع میتونه آزاردهنده باشه، ولی یک سری جاها هم موجب یک سری چیزایی شده که خیلی ریزه و دقیقاً همون یه چیز ریز باعث شده که یه لحظه آن اسکریپتد باحال و خیلی خفنی واسم پیش بیاد. تو همین لایز اف پی یه سری لحظات آن اسکریپتد خیلی خفنی پیش میاد بچا، اصلا خیلی خوبه. 2 تا دمیج میدادم، هیلم پر میشد، بعد فیبل آرت نداشتم، بعد وپن دورابیلیتی مثلا اصلا داغون شده بود، هیلم کم بود، یه دمیج میخوردم میمردم، بعد باس اچ پی نصف کمتر بود، یعنی همه جوره اصلا خیلی عجیب غریب بود و این 4 تا همزمان اتفاق افتاده بود و یک لحظه آن اسکریپتدی رو برای من ساخته بود که فوق‌العاده بود. و با توجه به این که من بار بعدی که رفتم بازی رو بیشتر درک کردم، بیشتر متوجه شدم، بهتر شدم، اون سیستما رو بهتر منیج کردم، اون لحظه کمتر پیش اومد و تو نیو گیم پلاس 3-4 مثلا دوباره انقدر سخت شد که این اتفاقا بیفته من یه چیزی رو درست منیج نکنم که اون یه لحظه خودش رو نشون بده. و حالا که این حرفا رو زدم میخوام استفاده کنم یه چیز دیگه هم بگم. ببینید چه لایز آف پی چه بازی فرام سافر انقدر اون پکیج کلیت لیر یک انقدر خوبه که این اجازه رو میده ما سوار روی جزئیات بشیم و صحبت کنیم راجع به همچین چیزای کوچیکی که حالا ممکنه به نظر کوچیک بیان و همون مثالی که آقا جلوی یه سوراخو بگیری یه سوراخ دیگه خودشو نشون میده. و الان حرفم اینه آره لایز آف پی بازی فرام سافر تو کل اون پکیجشون خیلی خوبن که این اجازه رو میدن راجع به همچین چیزایی الان صحبت کنیم و هر بازی رو میبینی نمیتونی بگی که به این دلیل اگه از این زاویه نگاه کنی، اگه به این تجربه توجه کنی این بازی ها هم میتونن خوب باشن. حرفم چیه؟ من منظورم اینه که تمام این حرفایی که زدم از لایز آف پی الان دفاع بخوام بکنم یا فرام سافر که هرچند اصلا هدفم دفاع از هیچ کدوم از این اثرا نیست، این شکلی هم میشه مغلطه کرد و این شکلی صحبت کرد که بگی آره داداش نه ببین سابجکتیولی سلیقه فلان، هر چیزی رو نمیشه با پشت سلیقه و تجربه قائم کرد یا هی بهونه کرد که بگی چرا فلان چیز خوبه فلان چیز بده. و تقریبا راجع به هر اثر بد و مزخرفی هم میتونم من شخصا یک سری چیزایی رو استفاده کنم و یه حرفایی بزنم که دفاع کنم ازش. اینو بگم که حداقل درگیر این قضیه نشیم. و یه پرانتز من این وسط باز کنم، ممکنه اشتباه کنم، ممکنه یه چیز خیلی بد توضیح داده باشم، بد طرح کرده باشم، اون چیزی که تو ذهنم رو درست شرح نداده باشم و کلمات خیلی بد کنار هم چیده باشم که چیز بدی رو متوجه بشید. و هر چیزی که متوجه میشدید رو اول بگید، بعد به نسبت چیزی که متوجه شدید از حرفای من با من بحث کنید. چون میگم ممکنه من مثلا یه طرحی رو ساخته باشم از چیزایی که دارم میگم که اصلا خودم هم قبولش ندارم و شما دارید با اون طرحه بحث میکنید و من اینطوری هم که نه من همچین چیزی نگفتم که what the fuck. و بیشتر این قضیه هم به خاطر این داره میاد که مثلا وسط ویدیو یهو اذیت میشدم یا چه بدونم متنی نداشتم، یا از اون طرف میگم اونقدر سعی کردم دوباره درگیر این قضیه که 20 تا ویدیو ببینم خودم اول بعد این صحبت رو بکنم نشم و حس کنم که آقا الان استریمه یه نفر این بحث رو مطرح کرد، ببین چی میگی، همون لحظه که تو همیشه جوابشون رو میدی همون لحظه جواب بده و اشتباه کردی فرداش دوباره چیز میکنی. و الان هم همین اون چیزایی که الان به ذهنم میرسه ایناست، ممکنه نیم ساعت دیگه 1 ساعت دیگه یا 10 سال دیگه من یه چیزی به ذهنم برسه که بگم 10 سال خیلی، ولی خب یه چیزی به ذهنم برسه که چرا من به همین چیزی اشاره نکردم، مثلا ویدیو کامله ولی یه خط کاش به فلان چیز اشاره میکردم، یا اصلا کل ویدیو کلا اشتباهه یه خطش درسته.
و آره مهمه. اگه مهم نبود یه شرکتی مثل راکستار نمیاد بگه که آقا بیاد یه تیم مثلا رو فابریک لباس کار کنه، یه تیم رو فیزیک ماشین کار کنه، یه تیم رو فیزیک فلان چیز کار کنه. مثلا مثال دارم میزنم، حالا ممکنه چیزایی که اشتباه بگم، یه تیم بیاد فقط رو قایق سواری کار کنه، یه تیم بیاد فقط رو انیمیشن راه رفتن یا اسب کار کنه، که همه این چیزا کنار هم یه جوری قرار بگیرن که یکی مثل رز یا حالا یه سری یوتیوبرایی که میخوام بگم و دوست دارم و الان اشتباه دارم میکنم در اسم میبرم، هر کسی بیاد به این چیزا ریز توجه کنه، بیاد بگه آقا راه رفتن تو ویدیو گیم، لول اپ تو ویدیو گیم، کامبک تو ویدیو گیم، تجربه لینیر توی ویدیو گیم. خلاصه که آره کل حرفام همین بود، به سادگی این که باید این شکلی باشه این یا اون نیست. شما میتونی بگی آقا همون چیزی که خودم گفتم، من تجربه لینیر الایز آف پی و یه سری روز نداشتم، تجربه نان لینیر و اون انوایرمنت استوری تلینگ سولز و اینا خیلی واسه من دلچسب تره، خیلی بهتر میچربه به من، ولی الایز آف پی هنوز دوست داشتنیه، خیلی خوبه. تو میتونی بگی که آقا من دقیقاً اتفاقا دوست ندارم اون تجربه استرس، ترس چقدر طول میکشه، چقدر باید بچرخم اینا رو بگیرم، یه مسیر خیلی ساده رو برم، خیلی ساده، داستان خیلی قشنگ مثلا خودش واسه من روایت کنه، حالا یه ذره بیل زدم یه ذره بیشتر بهم بگه اوکی برو لایزافی حالشو ببر، تو بالاخره اون چیزی که می‌خواستی رو تونستی بگیری، چرا که نه این اصلا چیز بدی نیست، اینجا تعریف داره، این خیلی خوبه که لایزافی میاد همچین کاریو میکنه، 4 تا حرکت متفاوت انجام میده، نفسم بالا نمیاد بعضی موقع. و از اون طرف شاید بشه گفتش که خب اوکی سر بازی هورایزن یا اون فرمول یوبیسافت هم ما اون تجربه رو دوست داریم، اون حسی که واسه اون میسازه، ولی نکته اینه که اون کمپانی سعی نکرده یه قدم جلوتر بره یا خلاقیتی نشون بده توی کاری که داره میکنه، یعنی اصلا فکر نکرده که چطور واسه تو تجربه بسازه. یک سری جاها یه چیزی مثل هورایزن از این فرصت برادر استفاده میکنن و صرفا همینجوری یه چیزی پرت کرده جلوت. میگم وابسته به اثر این حرف هایی که دارم میزنم یه مقدار یک سری جاها میتونه متفاوت باشه، بحث دابل استاندارد نیست، خودم هم نیاز به اون کانتکست دارم یا فکر کنم که اوکی بذار ببینم همین حرفی که خودم دارم میزنم رو فلان اثر چطور کار میکنه یا خودم چطور بهش فکر میکنم، آیا حرف خودم رو نقض میکنم یا میگم که نه قضیه اینه که مثلا یه چیزی مثل هورایزن اصلا نه خلاقه نه هنری داره توی این که فکر کنم مثلا چطور تو واسه یه تجربه بسازه، همینجوری 4 تا آیکون انداخته و تو فکر میکنی که تجربه من از این چقدر خفنه ها. اتفاقا همین بحثی که الان من تو کل این ویدیو کردم، فرام سافر شاید دقیقاً از مایندست یه آدمی مثل مغز من داره استفاده میکنه تا کمبودهای توی گیمش رو توجیه کنه، یا لایز آف پی به بهونه دسترس پذیری یا اینکه فرام سافر بازیش مشکل داشته داره استفاده میکنه تا تجربه و کل بازیش رو راحت تر کنه، یا خودش هم نفهمه چطور یه سری چیزا رو کنار هم داره قرار میده. از زاویه‌های مختلف نگاه کنی آره بهونه‌های مختلفی میشه آورد، ایرادهای مختلفی میشه گرفت، تعریف‌های مختلفی میشه گرفت، اینقدر 0 و 1 نیست. و برای همین دارم میگم این حرف من بیشتر از این دوتا گیمه، یعنی اینقدر 0 و 1 به چیزا نگاه، عوامل خیلی زیادی هستن تو چیزی که اینقدر دست توش هست تا یک سری چیزا رو اینقدر جابجا کنه. و الان مثلا میگم یه چیزی که من شخصا خودم اینو ایراد میدونم تو لایز آف پی و اگه اشتباه نکنم بچه‌ها به گوش من رسوندن که آقا همین چیزی که تو ایراد میدونی تاها گیم آکادمی، اگه اشتباه نکنم اینو به عنوان تعریف اثر، به عنوان کسی که گیم میسازه رو گیم‌های مختلف کار می‌کنه، اطلاعات کامل راجبش ندارم، ویدیوشو ندیدم، اگه اشتباه دارم میگم عذر میخوام، شاید نباید اسم میبردم، اصلا اسم نبردن کلا همیشه بهتره چون من معمولا سعی میکنم پوینتام کلی باشه و اصلا درگیر چیزای اینجوری جزئی نشیم، یا اگه جزئیات بازم میدونی پوینتمون یه چیزی باشه که بگی ای والا ولی حالا کلا یه آدمی که خودش گیم دیزاینر رو گیم کار میکنه چرا دارم اینا اون یه پوینت مثبت دیده. من به نظر من اینو میگم آقا این دیگه تجربه ای نیست، من اینو میگم که آقا این اصلا خارج از تجربه افتضاحه. شما هر انمی الیتی که میبینی، مثلا یه نیمچه باسی که میبینی پشتش مطمئنی یه دونه بونفایر، استارگیزر، شورت کات، هر چیزی که حالا الان متوجه بشید حرف ما هست که باعث بشه شما خیالتون راحت بشه، اون انمیه که میاد جلوتون نه استرس داشته باشی، نه مثلا بگید وای من بعدن با این درگیر شدم، این هم منطقه رو اومدم بعد بک ترک کنم، این کارو کنم فلان کنم، این منطقه رو بعد دوباره بیام، اینا میری دورش میزنی، بونفایر برمی‌داری بعد برمیگردی میزنیش. یعنی اینقدر کتابی، چک لیستوری و استاندارد و قابل پیش بینی پلیسمنت یک سری چیزها، ولی همینو میگم یه آدم دیگه اینطوری که آقا این استاندارد منه،
این دقیقاً اون تجربه‌ایه که من می‌خوام واسه مخاطبم بسازم. خب پس تموم شد. و اگر که واقعاً مخاطبی هستی که این شکلی فکر می‌کنید ما باید جلوی لایز آف پی رو بگیریم و لایز آف پی نباید یک مسیر دیگه ای رو بسازه، آقا بازی‌های فرام سافر ما میگیم همشون، مثلا کاری ندارم، ما میدونم ما به این چیزم هست، ما میگیم همشون RPG خالص، یعنی اصلا RPG یعنی این شکل روایت، همه چی در راستای RPG بودنه و RPG یعنی این. چرا لایز آف پی اکشن ادونچره، همین تمام شد رفت. یه مسیر دیگه رو داره طی می‌کنه، یه تجربه دیگه رو میخواد بسازه، لینیر، این شکلیه اون شکلیه و این مسیری که داره میسازه توی این اسکیل باعث میشه یک سری چیزهای دیگه بیان. بچه لایز آف پی الان نزدیکترین و مشابه ترین تجربه به بازی‌های فرام سافر. خب به کمک لایز آف پی و یک سری بازی‌های دیگه چیزایی میان که این تجربه هی دورتر و دورتر میشه از اون چیزی که فرام سافر ارائه میده و تفاوت به خودش میگیره، تکامل پیدا میکنه. آقا ریشه یک چیزی رو انقدر ساده نزنید، یعنی انقدر. و همین، حرف بیشتری ندارم، ولی واسم جای بحث داره، بحث برانگیزه. اگر که خواستید راجع به این مسئله صحبت کنیم کامنت یوتیوب هست، اگر که کامنت نمیتونید بذارید کامنتتون حذف میشه به خاطر وی پی ان یا هر چیزی. دیسکورد هست، تلگرام ناشناس هست، این ور اونور من هستم، معمولا در دسترسم و حس کردم که حالا این بحثی که افتاده بر بعدن نیفته. مثلا اول نوشتم اینجوری بودم که بذار مثلا یه چند ماه دیگه روش دست میذارم و این شکلی روش دست میذارم که میرم تحقیق میکنم، 4 تا مقاله میخونم، مثلا چه بدونم ساید روانشناسی قضیه راجع به این بخشش چیه، در رابطه با تغییر، در رابطه با این، در رابطه با اون، از نظر دیزاینی ویدیو گیم باید کجا اینطوری باشه، کجا نباید اونطوری باشه، این چی لول دیزاین، این فلان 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 فلان. ولی واقعا بپذیرید که واقعا دهنم سرویس میشد، الان واقعا حوصله‌اش نداشتم. گفتم همین حقو به خودم بدم که اشتباه کنم. من اوکی ام، الان نمیگم حرفای منم 100% درسته، الان من نظری که الان دارم و تجربه‌ای که داشتم این شکلیه و این تجربه این شکلی میمونه. پرسپکتیو من نسبت به قضیه ممکنه عوض بشه و من میگم که من تجربه‌ای که تا اون موقع میگرفتم این شکلی بود، الان اصلا تموم شد رفت. و گفتم که آره آقا بذار حداقل اون چیزی که الان میدونم، الان متوجه میشم، اون چیزی که الان تو ذهنم هست و یه بار بیان کردم و دوباره بیان کنم، ویدیو کنم، شما هم بشنوید. یه ویدیویی هم این وسط داشته باشیم. اگه این مریضی من باعث شد که من یه سری کلمات خیلی بد بیان کردم، خیلی یه جوری دارم صحبت میکنم، لحنم یه جوری به نظر میاد یا همین حرفا، من واقعا تحت فشار میبینم، دارم خفه میشم، اصلا خیس عرقم حس میکنم، خوابم میاد، یه فشار فیزیکی زیادی رومه که بعضی موقع انگار باعث میشه اصلا کلمات یه جوری دیگه بیان کنم، یه چیزی بگم که خودم نمیفهمم. ولی آره این ویدیو رکورد کردن جلوی دوربین اومدنه مریضی میکنه من بهتر بشه، یه 5 کم یه واقعا بخرم، اوکیش خواهیم کرد. دمتون گرم که تا اینجا تماشا کردید. نظر شما راجع به این مسئله چیه؟ شما چطور نگاه کردید به این قضیه؟ آیا شما هم جور یونیک تری نگاه کردید به این چیزای ریز و درشت که باعث شه یه تجربه خیلی خاصه، شاید تعریف نکردنی براتون به وجود بیاره که باعث میشه دفاع کنید از یک سری چیزا یا بخواید جلوی اون تغییر وایسید یا اون تغییر رو بخواید که بگید آقا من به خاطر این لایزا فیلم، یا مثلا یه تجربه من داده، یه اتفاقی افتاده اینقدر متفاوت بوده که صرفا نیاز یکی کمکتون کنه یا خودتون متوجه شید که اوکی راجع به کدوم مکانیکا یا کدوم چیزای ریز و درشت صحبت. همین، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.